نگون بشه چه در داخل باشه چه در خارج. 14 قرن ما رو بدبخت کردن، 14 قرن ما رو بیچاره کردن، 14 قرن نسل کشی به هر گونه. امروز یه خبر مهمی میخوام بهتون بدم رو مسئله نسل کشی، یعنی ببینین چجوری هر جور که بتونن ایرانی میکشن. حالا جنگ داخلی را میندازن، اول اصلا میان عمرها و سرلشکرها و پادشاه خردمند ایران رو میکشن، از مملکت چه میکنن چه میکنن، بعد تمامی سرمایه های بزرگ ایرانی آریایی، عمرای ارتش شاهنشاهی ایران، خربان ها و تکاور ها، اینا همه رو میگیرن اعدام میکنن از اول که ما رو داغون کنن. بعدش جنگ ایران عراق را میندازن، اوه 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 چقدر آدم اونجا میکشن، از فرهیختگان، جوانان، نوجوانان ما از 12 سال بگیر به باره اونجا رو مین برو فلان نابود. نسل کشیست ایه، با آگاهی کار میکنن. بعد همزمان که دارن اونجا میکشن، باز میان چوبای اعدام میبرن بالا. یک نسل جوان و فرهیختی که امجدی ها رو پر میکرد، داد و فریاد میزد، سلح شوری، عشق، شور، اونا رو باز از 12-13-14 سالگی میگیرن تا 25-30 سالگی رو اعدام میکنن. بیش از 100,000 نفر رو اعدام میکنن، قتل عام میکنن. نسل کشی به دست خود همین نمایندگان تازیان. نه، نماینده تازیان هم تو ایران، فکر نکنین اینا با عرب جرگیرن، نه، اینها تازه سیداشن. چقدر ساده ای تو، باز برو مک، چقدر ساده ای تو، باز پابرنه باشه، برو باز برو حج زیارت کن، خاک بر سر شعوری که نداریم، شعوری که نداریم. تاریخ بخونید، مطالعه بکنید. دیدید این یک یهودی پیدا کردید ببینید اسم بچهش بذاره هیتلر، هیتلر عکسش هم بزن جو بره قبر هیتلر، بدبخت ها از هیتلر بدتر اینا قتل عامتون کردن 14 قرنه، الان هم دارن قتل عام میکنن. الان چجوری دیگه سیاوش عوستان نیست که به شما میگه، اسناد از خودشون بهتون میدم، اسناد از خودشون. ببینین آقا میگه ذرت ها رو چجور مسموم کردن، هزاران هزاران تن ذرت ها رو مسموم نکردن که حیوان ها رو بکشن، میخوان شما رو نسل کشی ایرانی بکنید که اینقدر سکته، سکته قلبی، مغزی، کوفت، زهرمار، سرطان اینقدر رفته بالا تو ایران. همین هست دیگه. اون موقع که تو جنگ بود، اوایل جنگ میگفتن ها صدر و کافور میدن توی جنگ به چا بخورن که چیزشون نشه بعد بتونن کار کنن، بدبخت هاست اونجا داشت ما رو نسل کشی میکردن تا الان. بعد این ذرت ها یه مسموم، این بابا خودش مسئول اون مملکته داره میگه، و بعدم میدونی ذرت های مسموم هزاران هزاران تون اصلا نمیشه کارش کرد. تو چاه بریزن آب رو خراب میکنه، تو دریا بریزن زندگی رو خراب میکنه. تو خودش داره میگه، شما ببینین چی داره میگه، خودش داره میگه، من نمیگم، اینو خودش داره میگه. مستقیما رفتم رو انباری که ذرت آلوده بود در اونجا. اول شاید دوستان میل نداشتن که ما ورود پیدا بکنیم، داشتن پنهان میکردن. این کار رو از نزدیک بازدید کردیم، 500 هزار تن ذرت بوده که 350 بله 500 هزار تن 350 هزار تنش وارد شده بود، 340 هزار تنش طبق آزمایشاتی که انجام شده بود که معاونت محترم رئیس جمهور و رئیس استاندارد کشور سرکار خانم پیروزبخت که ما در کمیسیون خواستیم و گزارش مفصل دادن، 2000 بار آزمایش کردن. این ذرت ها آلوده بودن، آلوده به سم آفلوتوکسین هستش و قارچش خطرناک. خب یه لحظه صبر کنین، شما فرمودید که از مجموع 500 هزار تن 350 هزار تنش وارد کشور شده، 150 هزار تنش الان در انباره. 140 هزار تنش در انبار هست. این 350 هزار تن الان وارد کشور شده و مصرف شده یا جای توقیفه؟ طبق گزارش اون چیزی که وارد کشور شده، ولی این 340 هزار تن 2000 بار آزمایش شده و دو هزار بارش هم آلودگی داشته. آتون یک جا در واقع خریداری نشده که بیاد. از 9 شرکت بوده که وارد کشور شده، حالا با کشتی‌های مختلف دیگه. تو بعضی از میتونید ببرید از شرکت‌ها؟ از شرکت 9 تا شرکت خصوصی و دولتی بوده، مثلا جاهد بوده، ارزم به حضور شما میشه که یکی از شرکت‌هاش بوده که انجام میشه، و شرکت‌هایی که دائما دارن اینها وارد میکنن، حالا بعضی‌هاشون دولتیه و اینجا چون کالای اساسی هست قانوناً باید دولت وارد بکنه.
بالا اساس خب. اون با ارز 4200 بوده وارد شده، 35 میلیون دلار هم ارزش این کالا بوده که وارد کشور شده، لذا الان 3 سال در بندر هستش و سرطانزا هم هستش. با این 350 هزار تن ذرت چه محصولاتی ممکنه ما الان مصرف کرده باشیم؟ انواع مختلف محصولات رو داره دیگه. یعنی؟ حالا شما از خوراک دام مثلا ذرت عجیم شده، بله بله دیگه، برای دام طیور اینا استفاده کوسوان استفاده کابو، یعنی صنعت آره دیگه، صنعت دام پروری و مرغداری رو که استفاده کردن، اگر استفاده بکنن ما آدما هم استفاده کردیم. خب شما ذرت ها رو دیدین دیگه درسته؟ بله بنده از تغییر شکل دادن، یعنی تغییر شکل دادن و ارزم به حضور شما سمش خطرناک هستش. خب یعنی قابل ورود، حتی تا اینجا دوستان کارشناس میگفتن که اگر پرنده یا حیوان استفاده بکنه آلودگیش دیگه قابل کنترل نیست. این یکی از سم‌های خطرناکه که در اونجا ما دیدیم، مشاهده کردیم و به شدت با مسئول مدرسه هم برخورد کردیم. دور اون روزی که ما در خوزستان بودیم دستور امها رو دادن. امها هزینه داره جناب آقای حسینی، 200 میلیارد تومان هزینه داره. 700 روز این آقای استاندار دیگه به ما گفته که 700 روز وقت میخواد با 7000 کامیون که حملش کنه. بعد اگر این ذرت در بین راه تصادفی اتفاق بیفته، پخش بشه، منتشر بشه، آلودگیش اون منطقه فرا، حالا خدا کنه فردا پس فردا مافیای امهای مثلا چیز محصولات اینطوری تو مملکت درست نشه، مثلا بگن آقا ما بدید ما 700 روزه مثلا 600 روزه براتون. حالا ذرت‌ها رو دیدید، این نه مال تازه است، 40 سالی بدبختی شما دارین. الان تکنولوژی رایانه است، اینترنت، این امکانات هست، میبینید قبلا ندیدید 40 سال دارن ما رو بدبخت میکنن. ایرانی بدبخت 40 ساله شده یا 80 ساله، با همین هست، قتل عام، نسل کشی. ما این ماه و این هفته، هفته یادمان نسل کشی ماست، نسل کشی ایرانی به دست تازیان تا این 14 قرن. شاید از خواب برخیزید، شاید از خواب برخیزید. ببینید این بابا گوسفندش میگه رسیدن دم این رودخونه آب بخورن. رودخونه که بالا بسته بوده یا اینجا آمده آب بخوره، رودخونه مسموم، تمام گوسفندش افتادن مردن. خب اون رودخونه همزمانی که گوسفندا خوردن موندن، هدف که یک دو سه تا پنج تا گله گوسفند نبوده که اتفاقی رد شد اونجا آب خوردن، هدف این بوده که تمام مردم اون منطقه رو با این مسئولات نابود کنن، از بین ببرن، که یکی دار میبینن نسل کشی. ایران خالی از سکنه و تخاب واقعا آب رودخونه، تا اوت آب رودخونه که اومده ما گلمون سهی ساله میده، فقط آبو که خور گله ما جور شده، همه از این آب سیراب شدن. ما از همینجا اومدیم، از کنار جاده اومدیم، از اینجا تا کردیم اومدیم اینجا، کرد این آبو بود که گوسفند ما ریخت روشو، اتفاق برامون افتاده. برای لطیابی میبایست در مرحله اول لاشه ها بررسی شوند. چون از حساب رودخانه آب خوردن و بعد از نیم ساعت تلفات شروع شده، احتمال خیلی زیاد مسمومیت است. چون سلامت آب هم از علل مشکوک بود، محیط زیست به میدان آمد تا میزان آلاینده های آب را بسنجد. خیلی بالا بود، در حد 45,000 تا 47,000 بود. برای اینکه گمان زنی ها به یقین تبدیل شود، نمونه ی آب رودخانه برای آزمایش های دقیق تر و جامع تر به آزمایشگاه محیط زیست رفت. ما برای سنجش آلاینده های سمی یک سری فلزات سنگین رو اندازه‌گیری میکنیم، مثل سرب، لروی، مثل آهن، کادمیوم، آرسنیک، تمام اینها توی آب وجود داشته و اکثرشون بیش از حد مجاز. مدیر کل دامپزشکی هم علت تلف شدن گوسفندان را تایید کرد. منبع مسمومیت آب قطعا میتونه علت مرگ باشد. برای بررسی میدانی منشأ آلودگی با کارشناسان محیط زیست به رودخانه کر بازگشتیم. خشکسالی ها و وجود سد ملا صدرا و درودزن در بالادست کر موجب شده آبی در بساط این رودخانه نباشد. همونطور که میبینید در بستر رودخونه در حال حاضر هیچ آبی موجود نیست. سوال: پس آب موجود در بخشی از بستر رودخانه از کجا آمده؟ این تصویر را کارشناسان محیط زیست فردای روز تلف شدن گوسفندان از انتهای یکی از حوضچه‌های تبخیر پتروشیمی گرفتند. اون نمونه برداری که از خروجی حوضچه یکی از حوضچه‌های تبخیری که نشتی به سمت رودخانه کور داشته و آب رودخونه رو انجام دادیم،
برای تعیین شاخص آلاینده های سمیش که فلزات سنگین هستن به یک سری نتایج رسیدیم که این دوتا نمونه تطابق زیادی